سلام دوستای گرامی، آرزو دارم جور و صحتمند باشین. امروز نظر به تقاضای خواهر محترم مادر مزمل جان و دیگر دوستای عزیز ما لزانیه تیار میکنم و به خاطر تیار کردنش 3 قاشق غذاخوری روغن و 1 عدد پیاز ریزه شده را به دیگ علاوه میکنیم و روی حرارت کم به مدت 2 دقیقه سرخ میکنیمش. 1 قاشق غذاخوری سیر تازه ریزه شده را هم علاوه میکنیم و به مدت 1 دقیقه سرخش میکنیم. بعد نیم کیلو گوشت کوفته را به دیگ علاوه میکنیم و خوب با پیاز مخلوطش میکنیم و روی حرارت متوسط به مدت 10 الی 12 دقیقه سرخش میکنیم. قسمی که میبینین کوفته سرخ شده. با حال 1 قاشق چایخوری پودر مرچ سرخ، 1 قاشق چایخوری پودر مرچ سیاه، 1 قاشق چایخوری اوریگانو و 1 قاشق چایخوری نمک علاوه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم. با حال 3 پیاله بادنجان رومی ماشین شده را با 2 قاشق غذاخوری رو به دیگ علاوه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم. سرپوش دیگه میمانیم و روی حرارت کم به مدت 20 دقیقه میمانیم که کوفته پخته شود. در جریان پختن دیگه یکی دوبار خبر میگیریم که نسوزه. بعد از 20 دقیقه 10 یا 12 دانه سمارق خرد ریزه شده و 1 عدد مرچ دلمه سبز ریزه شده را هم به دیگ علاوه میکنیم و به مدت 2 دقیقه میمانیمش که پخته شود. بعد از 2 دقیقه حرارت خاموش میکنیم و باید کوفته زیاد خشک نشه و به می اندازه باشه. دوستای نازنین، به خاطر تیار کردن سس سفید ما 2 قاشق غذاخوری مسکره روی حرارت کم میمانیم تا آب شود. بعد 2 قاشق غذاخوری آرد سفید هم علاوه میکنیم و کمی سرخش میکنیم. باید زیاد سرخ نکنیم، صرف همه قدر که خامبویی آرد از بین بروه. وال 2 پیاله شیر علاوه میکنیم. البته اول مقدار کم شیر علاوه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم تا آرد سرخ شده در شیر خوب حل شود و بعدا باقی شیر هم کم کم اضافه میکنیم و باید متوجه باشیم که حرارت کم باشه. وال 1 قاشق چایخوری پودر مرچ سفید و نیم قاشق چایخوری نمک هم علاوه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم و تا وقتی که سس تیره میشه متواتر باید شور بتیمش. سس تیار شده و باید تیرگیش به می اندازه باشه. حالا حرارت خاموش میکنیم. به خاطر جوش دادن خمیر لزانیه 3 لیتر آب روی حرارت میمانیم و 1 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق غذاخوری روغن هم علاوه میکنیم و همی که آب به جوش آمد خمیر به دیگ علاوه میکنیم و در شروع باید خمیر پشت روی کنیم تا به یکدیگر نچسبند و ما باید تایم داده شده که در پشت پاکت خمیر لزانیه می باشه در نظر بگیریم و با مو اندازه جوش بدیمش. خمیرهای جوش داده شده را به این ترتیب به یک ظرف می کشیم. رویش با کم روغن چرب میکنیم تا دیگه خمیر بر رویش بانیم نچسبه. دوستای شیرینم، و این ظرفی که مخصوص پخت و پز بداش است، اول ما یک مقدار کم کوفته را علاوه میکنیم تا خمیر به ظرف نچسبه. چند ورق خمیر جوش داده شده و یک مقدار کوفته را هم بر رویش میگیریم و از سس سفیدی که قبلا آماده کرده بودیم یک مقدار اضافه میکنیم و از 400 گرم پنیر موزارلا یک مقدار را بر رویش اضافه میکنیم و باقیش هم به می ترتیب تکرار میکنیم. و در آخر یک مقدار اوریگانو رو بر رویش میپاشیم و به خاطر تزیینش چند علقه مرچ دلمه سرخ هم بر رویش میگیریم و بداشه که 20 دقیقه قبل به درجه 180 سانتیگراد روشن کرده بودیم به مدت 30 تا 40 دقیقه میمانیم که پخته شود. دوستای شیرینم، لزانیه آماده شده و از داش کشیدیم و ما میتونیم بعد از 10 دقیقه صرفش کنیم. امیدوار هستم شما عزیزایی که فرمایش تهیه نمودن لزانیه را داده بودین
که ویدیوی مرا ببینین و مورد علاقتان قرار بگیره. دوستای خوبم، جهان سپاس از همراهی همیشگی و کامنت‌های پر محبتتان. خوب عزیزم، تا ویدیوی بعدی با شما خداحافظی میکنم. وقت خوش داشته باشین.